این اولین غذایی که رسیپیش مال خودمه، هیچ نمونه و مشابهی هیچ جای دیگه نداره. جوجه کره پز با سس زرشک. یعنی اگه مرحوم کلبادی صاحب اکبر جوجه الان زنده بود، کلا اکبر جوجه رو میذاش کنار. این ویدیو رو سیو کن که اگه خواستی بپزی گمش نکنی. قدم اول اینه که رون جوجه‌های 800 تا 1000 گرمی رو تو آب و نمک به نسبت 10 به 1 5 ساعت میذارم استراحت بکنم. حالا میرم سراغ سس زرشک. زرشک رو میریزم، بعد شکر، سرکه سیب و روغن زیتون اضافه میکنم. 2 دقیقه حرارت ببینه کافی. وقتی سس زرشکم سرد شد با برندر یا مخلوط کن، بافتش رو یه دست میکنم. 5 ساعت هم بهش استراحت میدم که طعماش جا بیفته. حالا مرغا رو خشک میکنم. 120 گرم کره رو به چند قطعه تقسیم میکنم. شعله 20%. 30 تا 40 دقیقه بعد یه طرف رونا پخته میشن. تو این پخت چند بار با قاشق روی مرغا رو کره میریزم. بعد مرغا که یه طرفش پخته شد برمیگردونم، سیر اضافه میکنم. سیر وقتی توی کره پخته میشه طعم استثنایی به مرغ میده. حالا وقتی این غذا آماده میشه، شما توی سراحی گیر میکنی. هم دوست داری کته رو خالی بخوری، هم اون جوجه کره پز رو خالی بخوری، هم این سس زرشکو. چند تا نکته بگم. یکی این که تو این روش پخت جذب کره خیلی کمه، نصف کره آخر سر میمونه. بعد مرغم خیلی کره به خودش نمیگیره. روغنم که اصلا احتیاجی نداره. نکته دومی که این روش پخت برای رونای کوچیکه، برای رونای بزرگتر که کلا قصه عوض میشه. نکته سومی که نمک باعث میشه بافت مرغ خیلی نرم بشه و خیلی طعمدار بشه.